که گشنمونه. بودو خیلی گشنه ای. وای. خب بیا. بفهم. اینو بخور. بیا بگی بخور. شب غذای حسابی میخوریم. باشه. بپرس کجا میخوریم؟ خونه میخوریم دیگه. نه خیرم، بیرون غذا میخوریم. برای چی بیرون؟ میدونی چقدر خرج کردیم؟ خسیس نباش دیگه، خودم حلش میکنم. باشه بیا. خیلی خوب، بیرون غذا میخوریم. میگم میدونی چی رو؟ ولش کن.